دوستان گرامی، امروز برای شما چیستان‌ها رو پیشنهاد می‌نمایم که شما می‌توانید که جواب آنها رو بگویید. برای این به شما 20 ثانیه داده می‌شود. آماده شدید؟ آغاز می‌نماییم. خودش 1 تا، چشمش 100 تا. اکنون به شما 20 ثانیه داده می‌شود. فکر می‌کنیم. جواب چیستان رو یافتید؟ جواب چیستان البته الک است. آفرین به شما. اکنون جواب چیستان دوم رو میکوبیم. 1 چادر زنگاری، شبها پر روز خالی. اکنون برای یافتن جواب این چیستان هم برای شما 20 ثانیه داده می شود. من باوری دارم که شما جواب چیستان رو یافتید. این آسمان و ستاره هاست. اکنون جواب چیستان سوم رو میکوبیم. آب در آب چی باشد؟ حفظ گلاب چی باشد؟ آتش زند یخ کند. با این جواب چی باشد؟ اکنون باز مدت 20 ثانیه فکر میکنیم و جواب این چیستان رو مییابیم. آماده شده؟ من باوری دارم که شما هم جواب چیستان رو یافتید. جواب چیستان می باشد تخم. آفرین به شما. اکنون بیاید چیستان دیگر رو گوش میکنیم. آن چیز که 5 خانه دارد، در نرمی خود نشانه دارد. هر خانه او پر از برف، چه طرفه که برف دانه دارد. جواب چیستان رو یافتید؟ جواب چیستان می باشد بله پخته. اکنون چیستان آخرون رو گوش میکنیم. ته طبق روی طبق، میانه فطیر به نمک. 20 ثانیه دیگر باز فکر میکنیم. بیایید فکر میکنیم که این چی باشد؟ ته طبق روی طبق، میانه فطیر به نمک. آفرین بچه ها، این پیسته است. لیکن بعضی آدم ها فکر میکنند که این چهارمغز شده هم میتواند. اگر ما چهارمغز هم گویم خطا نمیکنیم. اکنون من با شما خیر و خوش میکنم. شما به کانال ما ابونه شوید و آینده از چیستان‌های من بعده ما نیز بهره‌ور میشوید و با ما یک جایه جواب آن چیستان‌ها را خواهید یافت. و همه شما سپاسگزاری خویش رو میرسانم. شاد و خوشبخت باشید. اگر برنامه من به شما پسند شده باشد، شما البته علامت بسیار خوب رو پخش نمایید.